رشت زندگی میکنیم. اینجا اگه میخوای فامیلاتی که چند سال ندیدی ببینی، فقط کافیه یه نخ سیگار روشن کنی، یه دست یه دختر رو بگیری بیای شهرداری، همشون رو میبینی. اگه هر دو این کارا رو با هم دیگه انجام بدی، حتی امواتت هم میبینی. تو رشت زندگی میکنیم. اینجا اگه یکی لباس آزاد بپوشه کسی نگاهش نمیکنه. واسه ما خیلی وقته که عادی شده. تورش مردم کلا شبا نمیخوابن به خاطر اینکه تا خود صبح شهرداری یا باقالا خوردن داره. رشت زندگی میکنیم. اینجا اگه قراره یه حرفی رو همه ازش با خبر شن، اصلا نیاز نیست تو سایت و رسانه بزنی، فقط کافی به مامانت بگی و بهش بگی، به کسی نگو. ما تو رشت زندگی میکنیم. اینجا نمیگیم مرسی سیر شدم، اینجا میگیم وای بزرگستم. ما رشت زندگی میکنیم. وقتی به دنیا میایم اینجا نافمون رو تشکه میزنن. یه خیابون بالاترم، یعنی بیمارستان پورسینا از دنیا میریم. تو رشت زندگی میکنیم. اینجا سعی کنید بیشتر از 2 ثانیه تو چشم کسی نگاه نکنید. چه سواره باش نختی. رشت زندگی میکنیم. ما اینجا تعجب نمیکنیم، میگیم آه. ما اینجا یه چیزی یادمون بره نمیگیم وای یادم رفت، میگیم آو. ما اینجا یه چیزی یادمون میاد نمیگیم یادم اومد، میگیم آو. ما اینجا میخوایم شادی کنیم، دنبال بهونه نمیگردیم، فقط میگیم آو.